موضوعی که انسان ها طرفش زیاد توجه باید بده او امو شناخت حقیقی انسان است، شناخت خود انسان است. لباس انسان به ظاهر یک بنابر تعریف ثقافت صحیح است. انسان یک ریزه شناخت دنیوی داره، زبان انسان شناخت داره، شناخت ظاهری داره، قومیت انسان شناخت انسان است، لیکن اینا شناخت حقیقی نیست. شناخت حقیقی انسان شناخت روح انسان است. شناخت حقیقی انسان شناخت بندگی است که انسان بنده خدا جور شونه، بنده پروردگار عالم جور شونه. شناخت حقیقی انسان شناختی است که انسان د قاب قوسین او ادنا بیرسه. شناخت حقیقی شناختی است که انسان د مقام های بلند بیرسه، د بهشت عقلی را که است د برش بیرسه. یک بهشت جسمی است، یک بهشت عقلی است که اونجا اهل بیت علیهم السلام است. مو هدف زندگی از مو اینمیه. اگر دنیا والله بالله اگر دنیا ما بارها گفتم طرفی ازی شناخت حقیقی از خود توجه میکردن و خودشناسی خود به دست میوردن، امروز دنیا که این صورت حال که مو مینگرنی اینم بود و دمنیم زی 10 سال دیگه که تجزیه و تحلیل هایی که میشه 10 سال بسیار برای دنیا سخت تیر میشه، هم از لحاظ بیماری ها، هم از لحاظ جنگ خصوصا بسیار شدید جنگ ها صورت میگیره دمزی 10 سال که او تجزیهاش نمگری که معجزه الهی شونه که او دشمن ها را و استعمار ها را امو سازش های شربین قاب شونه و از بین ببره و الا مشکلات از بعد آینده آمدنی است. لیکن این مشکلات را اگر مو حقایق را دنیا حقایق هستی از خود متوجه مشود، این دنیا در این حالت نمیرسید. برای اقتصاد جنگ نموکدن، برای مال و دولت که جنگ نموکدن، یک برار دیگر حق شکسته نمخورد، یک بابا حق بچه خو نمخورد، بچه حق بابی خور کسته نمخورد.